یفقهوا قولی. ما یک برنامه را آغاز کردیم که میخواهیم تاریخ تشیع را در نروژ و اسلو به ثبت برسانیم و این تاریخ داستانهایی که پشت سر گذاشته و کسانی که زحمت کشیدن برای ثبت تاریخ تشیع خدمتشون برسیم و ازشون به صورت سوال و جواب این تاریخ را برای آیندگان برسانیم. یکی از شخصیت هایی که خیلی مهم بوده، به تشیع خدمت کرده، زحمت کشیده، هجرت را پشت سر گذاشته، از کشور خودش افغانستان به ایران آمده، تحصیل علوم را به دقت و عمق لازم به دست آورد و این علمی که به دست آورده بود سینه‌اش پر از علم بود، هجرت نمود، زحمت کشید، صعوبات هجرت و سفر را متحمل شد، خودش را به اسلو و نروژ رساند. عالم است، عمل میکنه، دلسوز است، پشتکار است، چندین تالیفات داره، مرکزی به نام کوثر نبی را تأسیس نموده و جدول اوقات نماز را که یک مشکل عمده شیعیان نروژ و اسلو بود که مشکل اوقات شرعی را داشتند، ایشون 10 سال زحمت کشید، شبها بیرون از خانه نشست تا جدولی برای شیعیان نروژ تألیف کند. بعد از اون کتاب‌هایی تألیف کرد و در زمینه‌های گوناگون به تشیع خدمت کرد و هیچ وقت خستگی به زندگیش راه پیدا نکرد و هیچ وقت خسته نشد، مانده نشد، مشکلات متعدد را پشت سر گذاشت ولی راه خودش را، راه علمی خودش را، راه محبت اهل بیت را ادامه داد. ما امروز در خدمت حاجی آقا حکیم صمدی، آیت الله حکیم صمدی هستیم که از معذرشون استفاده کنیم، زحمتایی که ایشون کشیدن برای تشیع ازشون جویا بشیم تا برای آیندگان یک درسی باشد، یک آموزشی باشد و اونا بیان از زندگی این شخصیت بزرگوار استفاده کنن و این راه تشیع و محبت اهل بیت را ادامه بدن. حاجی آقا شما خوب هستین؟ الحمدلله. بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین. عرض کنم خدمت شما که بنده متولد شهرستان جاغوری که یکی از مناطق معروف شیعه در افغانستان، در جاغوری متولد شدم و پدرم دکتر و خواهرم 2 تا 3 تا خواهرم دکتر، اینا دکترا داشتن و اونا رفتن در ویرجینیای امریکا، ولیکن نام مرم آمینجا نوشتن که شما اگر چنانچه که در افغانستان مشکل شد بین در اینجا نام شما در ویرجینیا ثبتن. ما ترجیحاً اسلو را انتخاب کردم به خاطر اینکه اینجا یک اندازه تبعیضات نژادی کمتره. به حول و قوه خدا ما آمدیم در آلمان بنا به دعوت آقای سید محترمی به نام سوما و خانومش هم سیده خانوم که او هم نرسینگه و در آلمان خانه های چیز ساخته برای سالمندان، از او طریق امرار معاش منه. ما اونجا آمدیم یک اتاق برای از ما داد، همونجا مدتی در همونجا بودیم. ما از اونجا بعد از او خدمت شما عرض کنم که بنا شد که ما در اینجا باییم در اسلو و پسرایم آقای حسین آقا و احمد هارون، اینا در اسلو بودن و خانم از اینجا زن گرفته بودن. ما از اینجا آمدیم در شهر کیل آلمان به کشتی
مدتی 24 ساعت ما در کشتی در آب بودیم. از اینجا آمدیم در همون پول معروفی که در سویدن که 35 کیلومتر پول هوایی طول کشیده و ما از همونجا زیر از پول را که رد شدیم و پول به اندازه بلند بود که مثل که همین ساختمان شما میبینید همین کشتی 11 طبقه مثل همین میز از زیرش رد شد. بعد از اون که ما از اونجا آمدیم در اینجا و به توکل خدا و عنایت پروردگار عالم در اینجا ما درس شروع کردیم. درس های ما از شاگردان معروف ما آقای شیخ محمود جلول از لبنان که 10 سال کامل پیش از ما درس خوانده و امروز الحمدلله یکی از افتخارات در مرکز توحید اسلامی با همراه آقای مولانا شمشاد رضوی همکاری دارند و دیگه شاگردای من از اونا پراکنده و گاهی بودن گاهی نبودن گاهی بود همینطور متزلزل بودن، اما آقای شیخ جلول 10 سال مرتب درس خوانده پیش از ما و الحمدلله امروز یکی از افتخاراته و هم زبان انگلیسی رو بلده، هم زبان نوشگ بلده، هم منبر و سخنرانی هایش تماما علمیه و در استرالیا و ای جای هم دعوت میشه و دیگه این ما یک سوال دارم از شما که کلام شما را قطع میکنم. شما از جاغوری فرمودید تشریف دارید، اونجا در افغانستان چند سال تحصیل کردید؟ تحصیل علوم حوزوی را و کدوم مدرسه علمی بود؟ البته اونجا که بود پراکنده خیلی مشکلاتی درسی زیاد بود. ما در خود جاغوری استاد ما بودم اونجا، ما هم از پیش از اونا هم تا حدود قوانین الاصول و شرح لمعتین و متول و اینا رو ما اونجا درس خواندیم و عرض کنم یک استاد دیگه ما داشتیم از سید محترم بود از سادات موسوی که او در مشهد مقدس درس خوانده بود در ادبیات. ما قوانین متول باز تتمه متول پیش از اونا ما درس خواندیم تقریبا 2 سال و او سید بزرگوارم از سادات موسوی و ادیبی بسیار فوق العاده بود، از شاگردان ادیب نیشابوری مشهد مقدس و عرض کنم که دیگه من سوال چیزی دارم. جناب علی از خانواده مرفه بودید در افغانستان شنیدم که و این سوالم تکمیل کنم. مرفه بودید ولی دو حوزه علمی انسان وارد میشه اونجا سختی هستش، مشکلات هستش و انسان غربت را میکشه و فقر را امتحان میکنه. بعد چجوری جمع شد شما با او خانواده مرفه آمدید به حوزه علمی وارد شدید؟ آیا چطور تونستی خودتون را در این تطابق بدید به این زندگی سخت حوزه؟ ما خدمت شما عرض کنم که امی فرموده شما پدر و پدرکنان ما از سرداران و از خوانین بزرگ افغانستان بوده، حتی با پادشاه و با سلاطین اینا مبارزه داشتن، ولیکن ما از امو خوردی یکی مادریم یکی می پدریم. اینا کوشش داشتم که ما علوم دینی را یاد بگیریم استثناءً، یعنی در خاندان ما کسی علوم دینی را هیچ نخوانده و نرفته، همهش جزء سلاطین و ویلیتر کسا بوده و ما به امید خدا عشق خود از من به علوم اهل بیت علیهم السلام بود و کوشش ما می بود. لکن در او زمان تحصیلات هم در افغانستان که مشکل بود تا قوانین ما اونجا درس خواندیم و آمدن ما در ایران ما از جمله شاگردای آجاهای آیت الله وحید خراسانی هستند. مدت 20 سال ما درسی خارج اصول فقه و اینا را خدمت ایشان. برگردیم به افغانستان یک کم. شما تو افغانستان حوزه علمی درس خواندید شما، درسته؟ بعد ما که تو حوزه علمی بودیم، حوزه علمی شیعه 2 تا امتیاز داره که جای دیگر نیست. یکیش که مباحثه هستش، کنار درس مباحثه صورت میگیره بین طلاب. دوم اینه که هر طلبه ای که کلاس بالا که درس میخونه پایین رو تدریس میکنه. شما این تجربه رو داشتی جناب علی؟ خوب نفهمیدم حسین. شما یک بار دیگه لطفا. حوزه علمی شیعه یک امتیازی داره، اون امتیازش اینه که مباحثه هست تو حوزه. در افغانستان
مدارس دینی او تو مستقل بسیار خوب نبود به خاطر ضعف مالی. ضعف مالی. حتی علمای از ما پیش علمای اهل سنت درس خوانده. ادبیات را. بله. ادبیات را. پیش علمای اهل سنت خوانده، منتها مذهب خود را حفظ کرده. ما در افغانستان اونطور مشکلات اقتصادی چون که بود، حوزه های علمیه شهریه نداشت. هر کس با هزینه و خود ما رفت در مدرسه درس میخوان. مسئولیت خرج و زندگیش به دست خودش بود. ما همچنین در جاغوری، در شهرستان جاغوری به همین رقم ما درس خواندیم. بعد که در کابل آمدیم، در کابل هم استادی نبود که ما را درس بده. ما استاد پیدا نتونستیم. و عرض کنم خدمت شما که دیگه از اونجا ما در ایران آمدیم. در ایران که آمدیم از شاگردای آقای وحید خراسانی، آیت الله حسین خراسانی. بعد شما که ایران تشریف آوردید متأهل بودید یا مجرد بودید؟ متأهل بودم. چون در افغانستان ازدواج چند سالگی ازدواج کردی از جگه شما؟ چند سالگی ازدواج کردی؟ چند سالتون بوده که ازدواج کردی؟ خوب او زمان ازدواجی که سنی و سالی و این مقرراتی که آلی اصلا نبود. ما بسیار زود ازدواج کردیم. ما پسری بزرگ از من با اولادی بزرگ از من از خودیم شاید 15 سال کوچکتره. بعد این همسرتون را خودتون انتخاب کرده یا خانواده انتخاب کردن؟ همسر ما خانواده انتخاب کرد. خیلی. البته ما خودیم زیاد علاقه با همسری نداشتم. این پدر بزرگم گفته ازدواج کو. او خانم تلبیس گفت تو امیر شوهر منی؟ گفت بله. ما گفت از من پرسید که تو با این زن منی؟ ما گفتم نه. گفت چرا؟ ما گفتم من درس میخوانم. اون بعد از او پدرم خندید که از تو کدایی غیرت داره. این میگه ما شوهر نم، تو میگه من درس میخوانم. اینی کار شد. بعد از او خلاصه شیه که ما خدمت آقای وحید ما 20 سال فقه و اصول ما درس خوانده. یک سوال دیگه داشت. شما که افغانستان تشریف داشتید در خوابگاه زندگی میکردید یا هر روز حوزه علمیه میرفتی و برمیگشتید؟ نفهمیدم. تو افغانستان بله. در حوزه علمیه خوابگاه بودید شما؟ نه عرض کردم. بله در حوزه علمیه در مدرسه جاغوری ما در خوابگاه هم بودم. ما خوابگاهش هم خوابگاه نبود دیگه، یک اتاقی بود که پدر جدم او رو برای معالم درست کرده بود. ما همونج زندگی میکردیم. خورد و خوراکشتون اونجا حوزه علمیه میداد یا خودتون از خانه میبردید؟ از خود از ما بود. هزینه برای خود از ما بود. فقط یک سوخت چوب از طرف مدرسه برای از ما اتاق از ما چوب سوخت میشد که مو اتاق گرم باشد. دیگه کدام هیچ هزینه را وانا پرداخت نمیکردن. فقط سوخت را داد. بعد حوزه علمی که اونجا شما تشریف داشتید، در حوزه علمی اساتیدی که تو افغانستان بودن اسامیشون رو به یاد میاری شما؟ کیا بودن؟ آیت الله شیخ قربان علی وحیدی. قربان علی وحیدی. بله. چه تدریس میکردن؟ چه درسی تدریس میکردن؟ چه درسی از پیششون شما خواندین؟ سویتی و حاشیه و قسمتی از متوله. قسمت متوله. لمعتین. لمعتین را پیششون خواندین. دیگه نمی بود دیگه. تو افغانستان تدریس هم داشتی شما؟ درس هم میدادید تو افغانستان؟ بله. بعد از که ما درس هم شروع کردیم، ما یه طور بود که خودم از این طرف درس میخوندم، از این طرف شاگردان هم درس میدادم. بعضی وقتها فاصله درسی از ما و شاگردم 20 صفحه شرح لمعه بود. ما پیشتر از استاد خودم که گفتم میتونم که به حول قوه خدا، به یاری خدا و برکات اجداد طاهرین شما از استادم که بهتر ما او رو درس میدادم. بعد اونجا مدرسه که شما بودی حوزه علمیه، با همکلاسیتون مزاح هم میکردی؟ شوخی هم میکردی؟ یک شوخی البته زیاد نه، میتر کم و بیشی. بعد این الان این همکلاسیتون که افغانستان بودن الان در قید حیات هستن یا از دنیا رفتن؟ چطور شد؟ همکلاسی های شما در افغانستان در قید حیات هستن یا نه؟ همکلاسی های آیت الله شیخ آصف محسنی بود که نامش شنیده. بله خیلی معروف. آره در پیش آقای وحیدی و هم درس خوانده.
و از قندهار بود. قندهار بود. آره ما در قندهار هم رفتم اونجا. پدرش بسیار مرد مؤمنی بود، خدا رحمت کنه، آجی مرزا محمد خان. و دیگه یک عالم دیگر از قندهار بود به نام شیخ یعقوب علی صادقی. اونا از اهل سنت بودن. و شیخ یعقوب علی صادقی پدرش مرزا یوسف خانه. مرزا یوسف خان پدر مرزا نجف علی خانه. نجف علی خان پدرش ملا گل محمد خانه. اینا اهل سنت بودن. ملا گل محمد یک مرتبه مطالعه کرد، را برایش باز شد و تشیع اختیار کرد. و که تشیع اختیار کرد همین خاندانیش تماما شیعه شده. اونا خاندان بسیار عریق و اصیل از بختیاری های ایران بود. وقتی که راه برایش باز شد اونا تماما شیعه شدن. اونا این دیگه آقای آیت الله شیخ آصف محسنی که میشناسید، او هم از جمله ام قطارا و ام درسای ما پیش آیت الله وحیدی جاغوری بود. چون این ضبط میشه، یک تاریخ میشه، برای آیندگان درسی میشه. کسانی که میخوان برای خودشون همسر بگزینن، درسته؟ بعد اینا چه توصیه برایشون دارید که این در انتخاب همسر چه چیزی را در نظر بگیرن؟ مثلا ممکنه جوانان این سخنهای جناب علی را گوش کنن و از شما راهنمایی بگیرن. ما البته خودم زیاد علاقه به همسر نداشتم. نه برای جوانان میخوان همسر، جوانی که میخواد ازدواج کنه، چه توصیه برای شما دارید؟ به نظری بنده انشاءالله، نظری بنده که نیه، از نظری مطالعاتی که ما کردم، اول همسر که انتخاب میکنه ببینه دینش چطوره. اگر دین داشت اونجا هر چیز آسانه. اگر دین نداشت ویل کنه ولو پول داشته باشه، هر چی سرمایه داشته باشه، هیچ به درد نمیخوره. ازدواج به خاطر خدا باید باشه. یک سوال بعدی، شما طلبه بودید، چندین سال طلبگی را امتحان کردید، تجربه کردید. الان سوال اینه کنار طلبگی، درس طلبگی چه کتابایی را مطالعه میکردید شما؟ ما همین کتاب‌های عرض کنم کتاب‌های ارزی رو میگین دیگه. بله ارزی رو. در عرض ما میگم کتاب رزی، کتاب رزی رو مطالعه میکردم. در اصول یک کتاب فصول بود که نوشته بود که الفصول فی الاصول کالربیع من الفصول. او رو مطالعه میکردن دیگه. ضمناً استاد شهید مرتضی مطهری که استاد فلسفه مایه، او بعضی آدرس ها با ما میداد، ما از اون مطالعه میکردیم. ما در هر درسی که استاد شهید مرتضی مطهری درس میداد یک دفتر 20 برگی که شروع کرد، ما تجنویس هم هستم، ما همین که می نوشتم یک دفتر 20 برگی خلاص میشد ده یک درس. اما تون نویس هم بودم ما خوب پیش از پیش، حتی امو قلم های بزرگترین قلم های امریکایی رو ما پررنگ میکردم که ما بادا بندیش نکنه. این یک دفتر 20 برگی یک درس. این از استاد مطهری. اینجا ما یکم نفس میکشیم، حاجی‌ها هم استراحت کنن، بعد چند کلمه میگم، بعد دوباره برمیگردیم به حاجی‌ها. در عربی یک شعری است، یک مقوله هستش: کریمون اذا امده والورع معای و اذا لمت وحدی. خدمت حاجی‌ها رسیدیم. ما 3-4 روز پیش زنگ زدیم و مورد این پیشنهاد ما مورد استقبال حاجی‌ها قرار گرفت و همچنین سپاس و تشکر داریم از آقازاده حسین که شون زحمت کشیدن و محبت فرمودن، با مقامال احترام استقبال نمودن. خدمت حاجی‌ها رسیدیم و ما هم الان مصاحبه را ادامه میدیم. یک توقف میکنیم بعد از اون مصاحبه.